در روایت داره تمام اولیا و انبیا کربلا هستن. مرحوم علامه امینی از امام صادق نقل میکنه که امام صادق به شاگردش مفضل ابن عمر فرمود یا مفضل میخوای با تمام ملائکه مقرب و غیر مقرب خدا مصافحه کنی؟ گفت نعم یا عبد رسول الله. فرمود پس شب جمعه برو کربلا. مفضل میخوای با تمام انبیاء اولوالعزم و غیر اولوالعزم خدا مصافحه کنی؟ گفت بله. امام صادق فرمود پس شب جمعه برو کربلا. مفضل میخوای با علی و اولاد علی مصافحه کنی؟ مفضل گفت بله یا عبد رسول الله. فرمود پس شب جمعه برو کربلا. بعد امام صادق یه چند لحظه سکوت کرد، معلوم بود یه مطلب مهمی میخواد بگه برای که حواسش رو جمع بکنه. مفضل یه چند لحظه سکوت کرد، بعد فرمود مفضل میخوای خدا رو ملاقات بکنی؟ گفت نعم یا عبد رسول الله. امام صادق فرمود پس شب جمعه برو کربلا. من زار الحسین به کربلا که من زار الله فی عرشه. کسی که حسین رو در کربلا زیارت بکنه گویی خدا رو در عرش زیارت کرد. چه خبره، چه خبر هستش اونجا که من زار الله فی عرشه. زیارتش رو هم ساده گرفتن، گفتن حتی اگر یک سلام هم تونستید بدی، حتی در این حد، السلام علیک یا ابا عبدالله و رحمت الله و برکاته.